روان است آب چشمانم، تو گویی رودی ایلاک است. فغان در حسرت رویت از اینجا تا به افلاک است. میان ما و تو آچه کنون ره تا قیامت دور. به زیر خاک سردی تو مرا بر فرق سر خاک است. چه خوش بالای تو گه تگ آلوچه بودنها، بخواند در کنار تو برد در کوچه بودنها. دیگر بالای گورت سنگ و روی قلب من هم سنگ. هزاران سنگ آید بر سری بی آچه بودنها. زیادم رفت کیها زینت گلهای این گلزار. به یادم ماند سروی قامت و سایه دیوار. زیادم صد بهانه جوی شادی رفت و پس نامد. به یادم ماند داچه آبی چشمت در بری رخسار. ز صحرا جمع و گیری خوشه گندم به یادم هست. گریستنهای باری 100 و چندم به یادم هست. زیادم رفته آچه چندی کاری خیری تو، اما به روزی رفتنت اشک و غم مردم به یادم هست. من در خودم تا کوی تو، بی تو روانم تا ابد. آنی که بودم مادرم بی تو نهانم تا ابد. برگ خزان یادها مانده به زیر برف دی. بی تو به زیر بار غم جان جوانم تا ابد. دیگر کو در تگ این توت پیر گسترده یک چادر. کو دسترخوان طفلی و بگیردش خواهر و دادر. نکنده رشته چشمم زیراه رشته دهه. دیگر کو چشم رهپا و دلی 100 پاره مادر. بیا در پای مهرت تا ابد زنجیر خواهم شد. بیا در این فضای بی هوا دمگیر خواهم شد. با پای تابوتت بشکسته شور و شر و طغیانم. بیا چه دیگر یک بچه گپگیر خواهم شد. در آسمان دهه مهتاب رنگینان است، چون طفل پشت مادر از پشت ما روان است. یک نودت تا که تنها از فصل تیر ماهان. از مادرم نشانه اکنون دیگر همان است. بیمار اجل به دار و تدبیر نشد. دروازه بروی مرگ زنجیر نشد. کردم هوس یاچه کمپیر بنور. او ماه بنور گشت و کمپیر نشد. قسمت ز ازل نوشته بود بر سر من. تومار نبود نریشته بود بر در من. با دست دعا و مهر و با طینت پاک آچم به خدا فرشته بود در بر من. پندت چو قلم به گوش جان ماند آچه. رخساره گرم تو به نان ماند آچه. در بیخک رخت خواب تو آبک دم. در کاسه نکرده نوش جان ماند آچه. از جمع بلندی ها لبی بام تو بس.
از پند زمان مزار آرامی تو بس، از نابوده ها نبودنت سخت و گران، از داشته ها شفاعت نام تو بس. در بین 1001 زن قشلاقی چون ماه بودی با کرته و با طاقی، از پیش نظر آچه بیرفتی ناگه، عکس روی تو با کاغذ دل باقی. بی آچه تمام زندگی پر علم است، 100 جان شیرین برای یک آچه کم است. از درد و فراق به سینه 2 کوه مزار، از گریه من 2 دیده ایلاک غم است. رفتی و بدل زی شادی 1 گرد نماند، در حولی بجز 2 کلبه سرد نماند. سر تا سر ملک خالی خاطره ها، ایا چه بغیر باد شبگرد نماند. از اوج فلک به چه خمیدن مشکل، عطر گل یاد تو شمیدن مشکل. با یاد کنار داچه از راه خمار، آه آمدن و تو را ندیدن مشکل. آیم به سر گورت با اشک قطار آچه، با دست دعا آیم با یک دل زار آچه. یادم همه بیماری، شامم همه بیداری، روزی سیه هم بی تو چون سنگ مزار آچه. یک رنگ نریخت آچه 100 رنگ قلم بی تو، 100 دیده نم خشکید 100 دیده نم بی تو. از حسرت و غم پر شد دریای غمستانم، در مزرعه دل بشکفت 1 باغ علم بی تو. امشب دلم کشال 1 های مادرم بود، چشمان من پر از خون رهپای مادرم بود. بی خواب و نورفشان و بالا نشین و زیبا، مهتاب دیگه امشب در جای مادرم بود. دور از تو و خیالم پابند خانه ای تو، 100 داستان نهر زد بر 1 فسانه ای تو. سر تا کنار دیها از تو نشانه نیست، سر تا کنار دیها پر از نشانه تو. از خانه مرا تا به مزارت ره شد، دنیا همه از نبودنت آگه شد. با تو بودنم فاصله 1 بازی، ما سیری ندیده روزی ما بیگه شد. کی بوی تو را چو بوی گل آرد باد، داد از غم هجرت از غم هجرت داد. 1 سینه ز بعد تو پر از خون آچه، امثال انار حوله صوفی مراد. من در نیم راه و آن ره دورت ماند، 100 حرف نگفته بر لب گورت ماند. این غرقه اشک و آن یکی غرقه غم، چشم من و رخساره پرنورت ماند. سحر مادر به دیگر راه می رفت،
چو سوزی پرگدازی آه می رفت. دو چشمم شب زد و رفتم من از خود، چو یوسفی که اندر چاه می رفت. شب تاریک و جفتی چیرچیرک بیدار است، مانندی کسی که در بری بیمار است. دنیا دو گپ است، گپ خدا و مادر، باقی همه گفتمان گپی بیکار است. تو رفتی در گمانم عمر کم ماند، زی پشتت آچه رهپا چشمی نم ماند. به صندوقت که کنج خانه خالی است، نکرده پاره چندین کرته غم ماند. چو رفتی آچه از کاشانه ما، نشسته بار غم در شانه ما. بیا خواهر تو دود انداز اسپند، که چشمی بد رسید بر خانه ما. غمی بی آچگی صبحان غمی زور، زی قلبی هر کسی بی آچه غم دور. نبینی روی شادی را تو ای عشق، که از دستی تو چشمی خواهرم کور. بر چهره مهتاب تو پزمان آچه، مثلی که گرسنه در غمی نان آچه. دیوار تنت فتاد و من افتادم، یک جا بری من در بری خود مان آچه. نامی تو نکو بود و نکو نامی پدر، کو روشنی چراغی هر شامی پدر. من تا به فلک برم غمی دوری تو، با زینه چوبینی لبی بامی پدر. در دیه بی تو از کی بسازم تو را سراغ؟ صد کوچه روشن است و دلم سرد و بیچراغ. رفتم مزار داچه و من زار دیدنت، آمد بهار و بوی تو کی پر کند دماغ. آچه چی شد آن دلی زی غم ریشکی تو؟ زردابی غم است دلی همه خیشکی تو. پزمان شدم زبان خوش گفتارت، من را کی برد جز از خدا پیشکی تو. 100 سال شده کز تو جدایم مادر، رو سوی تو و سوی خدایم مادر. 100 ساله نماز و سجدم پیش تو ماند، 100 ساله خماری دعایم مادر. بیوچه شده ما زیر غم شانه ما، کو فیض دیگر در آب و در دانه ما. تو رفتی و بعد تو بخشکید و شکست، یک نوده تاک انگور خانه ما. راز و علمم به پیشکی خاله کنم، مادر گویم و اشکی ورا جاله کنم. این سمکه بار زندگی بر سر کیف، من هر سحری چو صنف یک ناله کنم. از باغ زمان نخل ستم می دروم، از حوله ادا چمن علم می دروم. از روی زمین ز رزق خود خورشودان، از مرقد تو در زی غم می دروم. صندوقچه پر ز سیم و زر نیست دیگر، فریاد زنم شام و سحر نیست دیگر. این خانه دیگرگون شده با بام و درش،
آن آچه زیبی بام و در نیست دیگر. به یادت چشم من نم می فزاید، دلم آوای ماتم می فزاید. روم بر دیدنت هر روزی بازار، کجای تو مرا غم می فزاید. کی دارد ملهم بر داغ آچه؟ کی یک حوض دعا در باغ آچه؟ نباشد خوش دری تا بازگردی، به دنیا جز دری نیمراغ آچه. به دور کودکی ها زاچه گفتم، گهی از درد دست و پاچه گفتم. چی پرسی واپس این حرف لبی من؟ به حسرت آچه گفتم، آچه گفتم. مه روی تو در شبهای من بود، گل یادی تو کوکبهای من بود. خمار آچه در دل تا قیامت، گل تبخاله لبهای من بود. خون از جگرم روانه چون جو آچه، آیم سری گوری تو ز هر سو آچه. بالای مزار تو پر از برگ خزان، پر نقش و نگار چو کرپه رو آچه. غمهای مرا آب روان می بردا، یا چنگ اجل مرا جوان می بردا. گفتم نروم ده دیگر آچم نیست، مهری تو مرا آچه دوان می بردا. غم دوری تو زور آچه جان، دو چشم از گریه شد کور آچه جان. به یادم ماند راه و رو به قبله، دو دستت از دعا پر آچه جان. قریبک راه دور مادرم کن، رهم روشن ز نور مادرم کن. ندید و حاصل عمرم خدایا، مرا یک بیدی گوری مادرم کن. دیگر رو بر فلک آوردم من، بر رب و بر ملک آوردم من. به خوابم می درآید کوه شربی، برایت جنبلک آوردم من. داستک به تگی نگس قطار است آچه، گویا که براهد انتظار است آچه. زابی روی تو شکفته هر شاخه تر، در حولی پرگلت بهار است آچه. زخانت نان غم خوردم ندیدی، چو مجنون بید خم خوردم ندیدی. چو سیل غصه ها چپ بهاران، سر گوری تو دم خوردم ندیدی. از پیش مزار تو رهی کار من است، دو چشم فتاده دیده چار من است. آن سنگ سیاه دیگر به گورت آچه، سنگ سیاهی دل پر از بار من هست. به چی آمیخته بود آچه گلی تو، غم دنیا بغنجید در دل تو. همان صد برگ با چایت کلان شد، کنون گل کرده روی منزل تو. خیالت را به دو عالم نمیتون، دو چشمت را به دستی نم نمیتون. چو دور کودکی بگرفته دستم، مرا به
هر اوچه پیشت غم نمیتون. زی بعدت اوچه خالی خانهت ماند، سرم افکنده در آستانهت ماند. چو سیم و نقره سلطان ویشگرد، خمار طفلی در کاشانهت ماند. شب پیلت چراغ در برم می سوزد، ای اوچه جان چشمی ترم می سوزد. نم گشت از یاب دیدم هیزمکات، چون لخچه تر در جگرم می سوزد. بی تو به گذر نه روز و نه نوروز است، سوزی به جگر رسیده پیکر سوز است. رفتم به سراغ داچه و گشتم گوم، خوابم به خیالت و بخیزم روز است. باری غم داچه بر غم زندگی بار، تو رفتی مزار و من شدم بسته دار. سیر از غم زندگی و سیر از غم تو، بینان تنور داچه جان گشنه زار. صد باغ نداشت داچه جان بوی تو را، صد شب همه رنگ تاریکی موی تو را. مهمان تو گشتم و بگشتم گشنه، خانی تو نداشت کلچه روی تو را. بیمار شود جگر که غم سخته شود، کی با غم داچه این دل آموخته شود. پر از غم و حوضی آب ماند ابدی، چشمی که همیشه سوی در دوخته شود. دل خواست سحر فغان در این مرزه کند، غمهای تو را درو کند درزه کند. وقتی غنبم اوچتگی بیدی مزار، سبحان گویی و بندی دلم لرزه کند. اشکم نبرد جبین غم شور مرا، زور غم داچه بشکند زور مرا. امروز برم بدیدم آب و پگاه، بیدی گوری تو سایه کند گوری مرا. اندر غم داچه چشم همسایه نم است، بر صد غم ما غم فراق تو زم است. این کوچه کم سمال پر از دختر و لیک، ماننده تو دختر گل چهره کم است. اوچت بمرد بچه که شیر آمده ای، یا گشنه و یا تشنه و سیر آمده ای. کی باری دیگر ببینمت در دم در، پرسی تو مرا که بخچی دیر آمده ای. از هر سو شدم خماریان سوی تو را، کی باد برد به دوری ها بوی تو را. با آچه خود خانه بیا جوره و مان، من آچه بگم آچه خوش روی تو را. به آچه وفا و باوری کردم گم، امید دوا و داوری کردم گم. در بخک شیغ کمپیری آراسته، یک کوزچه مهر مادری کردم گم. آرام شب و نسخه ماه کردم گم، نقد زکف و توشه راه کردم گم. گلدسته به دست باد و در پنجه غم، یک آچه به فصل تیر ماه کردم گم. به یادت ناله را سر می کنم باز، دو گوش قلعه را کر می کنم باز. و تو آچه هنوز از دیده جاگه، و من خود را قلندر می کنم باز.
چی دانم چی به سر داری تو آچه، دلی در غصه تر داری تو آچه. تو را آخر دمی درد دیده بودم، نفهمیدم سفر داری تو آچه. دنیا چلک است و گردش و ریشتنها، خاک است و زمین و ماله و کشتنها. دین تو بودی منتظرم ما چینک، من ماندم و روی گور تو ششتنها. تو را با دیده تر انتظارم، در این ره گر رود سر انتظارم. همیشه صبح و شام و وقت خفتن، تو را آچه دمی در انتظارم. چی مشکین موی تو در یاد من ماند، دویدن سوی تو در یاد من ماند. چو درسی سوره و قرآن و حکمت، خطی ابروی تو در یاد من ماند. مگر پر می شود کمهای مادر، و یا خوش می شود دمهای مادر. به درس موسیقی اکنون نوازم، من آن سیمفونی غمهای مادر. فراقت اشک ما را جاری کرده، نشد آچه خدا را زاری کرده. تو را غمهای من پابند جاگه، مرا غمهای تو بازاری کرده. کسی بی آچه شبها خانه دارد، قمار عمر رفته دانه دارد. شود درمان غم دنیا و اما غم بی آچگی تشتانه دارد. من از دست جدایی می نویسم، ثواب است و خدایی می نویسم. زی بیت علت آچه ربوده، دو بیتی و ربایی می نویسم. زی بیت علت آچه ربوده، دو بیتی و ربایی می نویسم.